Lesson 6. The letter T and so many examples with this letter. درس ششم. کلماتی که با ت شروع می شود. ت مثل تخته. تخته. توت. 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 ت تپه. تپه. ترکاری. ترکاری. ت مثل تنبور. تنبور. ت تابه. تابه. یک میوه خوشمزه است. توت یک میوه خوشمزه است. در باغ ما درختان توت است. در باغ ما درختان توت است. برادرم تنبور می نوازد. برادرم تنبور می نوازد. مثل تپه. روی تپه سبزه و گل می روید. روی تپه سبزه و گل می روید. باید پاک شسته شود. ترکاری باید پاک شسته شود. ترکاری به صحت فایده دارد. تابستان. در فصل تابستان هوا گرم است. در فصل تابستان هوا گرم است. میوه ها در این فصل پخته می شود. میوه ها در این فصل پخته می شود. ترازو. ترازو. ترانه. ترانه. تابستان. تابستان.
دوخت تار تار تکه تکه ماست ماست پوست پوست پخت پخت